سلام دوستان عزیز. امروز میخوایم درباره یک قانون خیلی جالب و کاربردی صحبت کنیم که اسمش قانون پارکینسون هست. این قانون میتونه به شما کمک کنه تا زمانبندی کارهاتون رو بهتر کنید و بهره‌وریتون رو افزایش بدید. پس تا آخر این پادکست همراه من باشید. قانون پارکینسون چیه؟ قانون پارکینسون اولین بار توسط یک نویسنده و تاریخدان انگلیسی به نام سیریل نورثکوت پارکینسون در سال 1955 مطرح شد. این قانون خیلی ساده است و میگه کار به اندازه زمانی که برای انجام آن اختصاص داده اید طول میکشد. یعنی چی؟ یعنی اگه به خودتون بگید برای انجام یک پروژه 2 هفته وقت دارید، احتمالاً 2 هفته طول میکشه تا اون پروژه را تموم کنید. اما اگر بگید فقط 2 روز وقت دارم، همون کار توی 2 روز هم انجام میشه. جالب نیست؟ چرا این اتفاق میافته؟ وقتی زمان زیادی برای انجام کاری داریم، ذهن ما به طور ناخودآگاه احساس میکنه که وقت زیادی در اختیار داره. این باعث میشه کار رو به تعویق بندازیم، حواسمون پرت بشه یا به جزئیات بی اهمیت بپردازیم. در نتیجه کار طولانی تر میشه و بهره‌وری کاهش پیدا میکنه. اما وقتی زمان محدودی داریم، مجبور میشیم سریعتر و متمرکزتر باشیم. این تمرکز باعث میشه کارها با کیفیت خوب و در زمان کمتر انجام بشن. قانون پارکینسون چه تأثیری روی زمانبندی کارهای ما داره؟ این قانون به ما یاد میده که اگر میخوایم کارها رو سریعتر و بهتر انجام بدیم، باید برای هر کاری زمان مشخص و معقول تعیین کنیم. بدون زمانبندی دقیق، کارها کش پیدا میکنن و وقت زیادی از ما میگیرن. مثلا اگر یک پروژه بزرگ دارید، به جای اینکه بگید هر وقت تونستم انجام میدم، بهتره اون رو به بخش‌های کوچکتر تقسیم کنید و برای هر بخش یک ضرب‌العجل کوتاه تعیین کنید. اینطوری هم استرس کمتری دارید و هم کار سریعتر پیش میره. چطور از قانون پارکینسون استفاده کنیم تا بهره‌وریمون افزایش پیدا کنه؟ حالا میرسیم به بخش مهم ماجرا. چطور میتونیم از این قانون برای افزایش بهره‌وری استفاده کنیم؟ چند نکته ساده ولی خیلی کاربردی دارم براتون. 1. تعیین ضرب‌العجل‌های کوتاه و واقعی. حتی اگر زمان زیادی برای انجام کاری دارید، به خودتون مهلت‌های کوتاه‌تر بدهید. مثلا به جای 1 هفته بگید 3 روز. این کار باعث میشه تمرکزتون بیشتر بشه و کار سریعتر انجام بشه. 2. تقسیم کار به بخش‌های کوچک. کارهای بزرگ رو به قسمت‌های کوچکتر تقسیم کنید و برای هر قسمت زمان مشخص تعیین کنید. این کار باعث میشه کارهاتون منظم‌تر و قابل کنترل‌تر بشن. 3. حذف کارهای غیر ضروری. وقتی زمان محدوده، مجبورید روی کارهای مهم و ضروری تمرکز کنید و از پرداختن به جزئیات کم اهمیت خودداری کنید. 4. استفاده از تکنیک پومودورو. این تکنیک یعنی 25 دقیقه کار متمرکز و بعد 5 دقیقه استراحت. این روش به شما کمک میکنه انرژیتون حفظ بشه و کارها رو با کیفیت انجام بدی. 5. تعهد به زمانبندی. مهمترین نکته اینه که وقتی زمان مشخصی تعیین کردید، بهش پایبند باشید و از تمدید بیدلیل خودداری کنید. خب بریم که یک جمع‌بندی داشته باشیم. قانون پارکینسون به ما یاد میده که زمانبندی هوشمندانه و تعیین ضرب‌العجل‌های کوتاه و معقول کلید مدیریت بهتر زمان و افزایش بهره‌وری است. وقتی زمان رو محدود می‌کنیم، کارها سریعتر، بهتر و با تمرکز بیشتری انجام میشن و زمان بیشتری برای استراحت و فعالیت‌های دلخواه باقی میمونه. امیدوارم این پادکست کوتاه و ساده به شما کمک کنه که بهتر زمانهاتون رو مدیریت کنید و کارهاتون رو سریعتر و با کیفیت‌تر انجام بدید. تا پادکست بعدی، موفق و پیروز باشید.